مهمترین خبر یوتیوب فارسی امروز چیزی نیست جز برگشت نیما تکیدو به فضای مجازی. بله درست شنیدید، نیما بعد از یک ماه سکوت و حاشیه‌های عجیب و غریب بالاخره برگشت. ولی قبل از اینکه بریم سراغ جدیدترین ویدیوش، بیایید با هم مرور کنیم که اصل ماجرا چی بود و چرا نیما یک ماه از چشم‌ها پنهان شد. همه ما ماجرای ایونت عظیم نیما تکیدو رو به یاد داریم، اون رویداد بزرگ و هیجان انگیزی که قرار بود یک جشن بزرگ برای طرفدارانش باشه، اما انگار هیچ چیز طبق برنامه از پیش تعیین شده پیش نرفت. قرار بود حدود 5000 نفر در این ایونت شرکت کنن، اما جالب اینجاست که استقبال به قدری زیاد بود که تقریبا 15000 نفر اومدن، یعنی 3 برابر ظرفیت. جمعیت به طرز باور نکردنی ازدحام کرده بود و جو فوق‌العاده سنگین و داغ شده بود. متاسفانه در همین ازدحام شدید خود نیما هم آسیب می‌بینه. بله دقیقاً همونطور که حدس میزنید، فشار جمعیت و هیجان بالا باعث میشه که نیما مصدوم بشه و راهی بیمارستان بشه. اما ماجرا به همینجا ختم نمیشه. توی همون روز و در شرایطی که هنوز نیما توی بیمارستان بود، یک اتفاق غیر منتظری دیگه هم میفته. پلیس با حکم قضایی کانال و پیج اینستاگرام نیما رو به دلیل رعایت نکردن قوانین مختلط ایونت و برخی مسائل امنیتی میبنده. یعنی عملا در اوج شهرت و درست زمانی که همه منتظر عکس‌ها و فیلم‌های ایونت بودن، نیما از همه شبکه‌های اجتماعی حذف میشه. از همون لحظه یک ابهام بزرگ به وجود میاد. یک ماه کامل هیچ خبر رسمی از نیما تکیدو نمیشنیدیم و این سکوت باعث شد که شایعات عجیب و غریب توی فضای مجازی پیچیده بشه. متاسفانه خیلی از افراد سودجو و بعضی از منتقدین شروع کردن به پخش کردن شایعات بی‌اساس. بعضی ها میگفتن نیما قراره چندین سال حبس بگیره، بعضی ها میگفتن که دیگه هیچ وقت اجازه فعالیت نداره و بعضی حتی شایعات شخصی تر و غیر اخلاقی تری رو مطرح میکردن که هیچ کدوم خوشبختانه درست نبود. اما خوشبختانه بعد از یک ماه امروز مشخص شد که همه این حرفها دروغ بوده و واقعیت اینه که نیما هیچ حکم حبسی نداشته و اون یک ماه رو درگیر پرونده قضایی و پیگیری مسائل قانونی کانال خودش بوده. ظاهرا در این مدت نیما کلی استرس و فشار رو تحمل کرده و حتی مریض هم میشه، اما بالاخره تلاش‌هاش جواب میده. و حالا برسیم به بهترین بخش خبر، یعنی همین چند روز پیش به نیما اجازه فعالیت دوباره داده میشه و اون اولین ویدیو رسمی خودش رو چند ساعت پیش آپلود میکنه و بعد از بسته شدن کانال اولین ویدیوش هست که آپلود میشه. نیما با صدایی گرفته و احساسی از روز وحشتناک ایونت تا آسیب دیدگی خودش تا بسته شدن ناگهانی کانال و حتی اون یک ماه سخت پر از استرس رو تعریف میکنه. نیما سعی کرد همه چیز رو شفاف توضیح بده. حتما این ویدیو نیما رو ببینید اگه میخواید خبرهای بیشتر بشنوید. و اما حرف آخر، دوستان عزیز، همیشه یادتون باشه که توی فضای مجازی به هیچ شایعه‌ای نباید گوش بدید. نیما برگشته و داره مسیر جدیدش رو شروع میکنه. حمایت شما بهترین انرژی برای اونه. خب تا اینجای ویدیو مهمترین اخبار رو با هم مرور کردیم. خیلی ممنون که تا آخر با ما همراه بودید. کانال ما رو هرگز فراموش نکنید و اگه این ویدیو براتون مفید بود حتما لایک کنید و برای دوستانتون بفرستید. سابسکرایب رو فراموش نکنید و تا یک ویدیو دیگه خدا نگهدار.